سلام. همین چند وقت پیش بود که گوگل ادعا کرد که یک پردازنده کوانتومی جدید ساخته که میتونه محاسباتی که کامپیوترهای معمولی توی 10 تریلیون سال میتونن انجام بدن رو در عرض چند دقیقه انجام بده و یه سری ادعاهای دیگه مربوط به انجام پردازش تو جهانهای موازی و اینها هم کرده بود که من توی این ویدیو مفصل در موردش صحبت کردم. حالا ظاهرا مایکروسافت برای اینکه از قافله عقب نمونه برای خودش یک پردازنده کوانتومی جدید رو اومده معرفی کرده که حالا برای اینکه بتونه اون رو خیلی گنده بکنه گفته که ما یک حالت جدیدی از ماده اختراع کردیم یا کشف کردیم و علاوه بر اون نقشه راه برای رسیدن به کامپیوتر کوانتومی کاربردی و واقعی رو هم ترسیم کرده. با من همراه باشید تا بهتون بگم که این ماجرای پردازنده مایورانای مایکروسافت که اخیراً ازش رونمایی کرده چیه. کامپیوترهای کوانتومی از اون موضوعاتی که خیلی وقت داریم در موردشون میشنویم. نزدیک به ربع قرنه که به صورت عملیاتی معرفی شدن و ادعا شده که قراره یک انقلابی رو توی زمینه پردازش کامپیوتری و کامپیوترها ایجاد بکنن. ولی هنوز بعد از این همه وقت ما یک کامپیوتر کوانتومی که به صورت عملیاتی یک کار مفید و کاربردی رو انجام بده و یک مسئله واقعی رو حل بکنه نداریم. من در مورد کامپیوترهای کوانتومی قبلا زیاد صحبت کردم. یک ویدیو مفصل در مورد طرز کارش ساختم، یک ویدیو در مورد طرز ساخت کیوبیت های کامپیوتر کوانتومی و چند ویدیوی دیگه هم در مورد خبرهای مربوط به این کامپیوترها و تأثیرشون روی تکنولوژی های دیگه. خیلی خلاصه بخوام بگم کامپیوترهای کوانتومی بر اساس یک سری پدیده‌های کوانتومی به اسم درهم‌تنیدگی کوانتومی و برهم‌نهی کوانتومی کار میکنن و مبنای کارشون بر اساس یک سری واحدهایی به اسم کیوبیت که برخلاف بیت های کامپیوترهای معمولی که یک سری واحدن که میتونن 0 یا 1 باشن و تمام این کارهایی که کامپیوترهای معمولی انجام میدن با همین 0 و 1 انجام میشه، توی کامپیوترهای کوانتومی این واحدهای کیوبیت به صورت ریاضیاتی تمام حالات بین 0 و 1 رو توی خودشون میتونن داشته باشن. حالا اینکه آیا این به این معنیه که این کیوبیت ها همزمان همه حالات بین 0 و 1 رو هستن یا مثلا همزمان هم 0 هستن یا 1 خیلی مشخص نیست. یکی از تفاسیرش اینه ولی تفاسیر دیگه‌ای هم در موردش وجود داره. این برهم‌نهی کوانتومی بود و درهم‌تنیدگی کوانتومی هم یعنی که دو تا ذره کوانتومی که مثلا همون دو تا کیوبیت هستن اینها حالاتشون روی همدیگه اثر میذاره. یعنی اگر ما حالت یکی رو اندازه‌گیری کنیم و بفهمیم چیه بدون مشاهده اون یکی و اندازه‌گیری اون یکی میتونیم بفهمیم که اون یکی هم چی هست. و این پردازش‌های کوانتومی بر مبنای همین درهم‌تنیدگی و این اصل برهم‌نهی انجام میشه. حالا چالش اصلی توی ساخت این کامپیوتر کوانتومی که تا الان مانع شده که به صورت عملیاتی در بیان اینه که این حالت کوانتومی این کیوبیت ها خیلی سخته که بشه حفظش کرد. چون این کیوبیت ها معمولا از ذرات زیراتمی مثل الکترون و فوتون و اینها تشکیل شدن. خب این ذرات برای اینکه بتونن اون حالت کوانتومی خودشون رو حفظ بکنن، یعنی مثلا تو حالت برهم‌نهی باشن یا در هم تنیده با هم دیگه بمونن، باید هیچ گونه تعاملی با محیط اطرافشون نداشته باشن و هیچ ذره به اونها برخورد نکنه، تحت هیچ اندازه‌گیری قرار نگیرن تا بتونن این حالت خودشون رو حفظ بکنن. ولی با توجه به اینکه محیط مادی پر از ارتعاش و برخورد ذرات و عبور امواج الکترومغناطیس و ذرات کیهانی و خلاصه پر از آشوبه، حفظ این حالت کوانتومی خیلی کار سختیه. مثل این میمونه که توی یک محیط جنگی شما بخواید یک برجی با یک سری کارت خیلی ظریف و نازک بسازید. خب به نظر غیر ممکن میاد، ولی خب با تلاش هایی که متخصصین فیزیک کوانتومی کردن تونستن این کیوبیت های کامپیوترهای کوانتومی رو برای مدت خیلی کوتاهی توی اون حالت کوانتومی نگه دارن که یکی از اون شرایط پایین آوردن دمای محیطیه که اون کیوبیت ها توش هستن. چون میدونید دیگه دما با ارتعاش اتم ها رابطه مستقیم داره. هرچی ما دما رو کاهش بدیم ارتعاش اتم ها هم کاهش پیدا میکنه، اون انرژی جنبشیشون و جنبششون کاهش پیدا میکنه و اگه به نزدیکی صفر مطلق برسیم این جنبش به حداقل میرسه که برای کامپیوتر کوانتومی میان همین کارو میکنن. دمای و محیط اون پردازنده ها رو میان به نزدیکی صفر مطلق میرسونن تا کمترین نوسان و ارتعاش وجود داشته باشه که بتونن از تعامل ذرات با هم دیگه جلوگیری کنن. علاوه بر این بعد اونها رو در محیط‌های قرار بدن که امواج محیطی و ذرات کیهانی و این تشعشعاتی که توی محیط هست روی اونها اثر نذاره، یعنی در واقع به محیط اونها نفوذ نکنه. برای همین معمولا همونطور که توی این تصاویر می‌بینید کامپیوتر کوانتومی رو توی یه همچین محفظه
محفظه‌هایی میذارن که چندین لایه محافظ داره، یعنی محفظه تو محفظه است که جلوی ورود تشعشعات و امواج و هر گونه اختلالات محیطی رو بگیره. با همه این تدابیر باز هم کنترل همه این کیوبیت ها کار غیر ممکنیه. برای همین میان تعداد زیادی کیوبیت میسازن که از وسط اونها یک تعدادشون بتونن این حالت کوانتومی خودشون رو حفظ بکنن. یعنی مثلا میان 1000 تا کیوبیت فیزیکی میسازن که این کیوبیت ها مقدار زیادی توشون خطا وجود داره، تعداد زیادشون از اون حالت کوانتومی خارج میشن. در نهایت همه این 1000 تا کیوبیت میتونه نقش یک کیوبیت واقعی که بهش میگن کیوبیت منطقی رو بازی بکنه، یعنی نقش یک کیوبیتی که میتونه توی محاسبات کوانتومی نقش ایفا کنه. تا الان هم بیشترین تعداد کیوبیت های منطقی، یعنی اون کیوبیت های واقعی که میتونن محاسبات انجام بدن، ساختن حدود 50 تا بوده و پیش بینی میشه برای اینکه کامپیوتر کوانتومی بتونن یک کار عملیاتی واقعی انجام بدن باید این تعداد به حداقل 1000 تا و چند هزار تا برسه. برای همین میگن که باید کیوبیت های فیزیکی که میسازیم حداقل به 1 میلیون برسه تا اون وسط 1000 تاش بتونه نقش کیوبیت محاسباتی و عملیاتی یا منطقی رو بازی کنه. خب یکی از دستاوردهایی که همین گوگل توی این پردازنده ویلویی که اخیراً رونمایی کرد بهش رسیده بود این بود که مثلا تونسته بود این زمان حفظ حالت کوانتومی رو از 20 میلی ثانیه به 100 میلی ثانیه برسونه، یعنی 5 برابر بکنه اون زمان رو. علاوه بر اینها یک روشی برای کاهش خطای این کیوبیت ها هم ابداع کرده بود که بتونیم به راحتی تعداد این کیوبیت ها رو افزایش بدیم، چون یکی از معضلات اینه که وقتی تعداد کیوبیت ها افزایش پیدا میکنه تعاملات اونها خیلی با هم بیشتر میشه و برای اون خطا و نویز بیشتر میشه و برای همین نمیشد به راحتی تعداد کیوبیت ها رو افزایش داد. ولی این گوگل ادعا کرده بود که تونسته یک الگوریتمی رو پیاده کنه که بشه این کارو کرد. البته هنوز انجامش نداده، فقط گفته که میشه این کارو انجام داد. حالا مایکروسافت اومده با یک رویکرد کاملا متفاوتی سراغ این چالش و مشکل رفته و سعی کرده کیوبیت هایی رو بسازه که کلا خیلی مقاومتر هستن در برابر اون اختلالاتی که ایجاد میشه و بنابراین حفظ حالت کوانتومی توی این کیوبیت ها راحت تره. مدیر عامل مایکروسافت توی معرفی این دستاورد جدیدشون اومده گفته که با این دستاورد اون زمان رسیدن به کامپیوترهای کوانتومی مفید و کاربردی از دهه‌ها به چند سال کاهش پیدا میکنه. نکته اولی که توی این بحث وجود داره اینه که داره اعتراف میکنه که طبق روند قبلی که وجود داشت زمان رسیدن به این کامپیوتر کوانتومی دهه‌ها بوده، یعنی ما هنوز دهه‌ها فاصله داشتیم، در صورتی که چیزی که توی رسانه‌ها به ما میگفتن که کامپیوتر کوانتومی در شرف واقعی شدن و عملیاتی شدن و حتی خیلی‌ها این تصور دارن که این کامپیوترها الان ساخته شدن و الان در معرض استفاده هستن و خیلی دارن ازشون استفاده میکنن و زمان کوتاهی مونده که در دسترس عموم قرار بگیرن و همه بتونن باهاش نمیدونم بیت کوین ماین کنن و نمیدونم پسورد هک کنن و از اینجور حرفا. این صحبت ساتیا نادلا نشون میده که این تصوری که توسط رسانه‌ها برای کامپیوترهای کوانتومی ایجاد شده بود چقدر توهم بوده. حالا بیام ببینیم آیا مایکروسافت واقعا این چالش رو حل کرده و آیا ما واقعا به کامپیوترهای کوانتومی کاربردی عملیاتی نزدیک شدیم یا نه. مایکروسافت اومده ادعا کرده که توی این کامپیوتر کوانتومیش اومده از کیوبیت های توپولوژیکی استفاده کرده. کیوبیت های توپولوژیکی دقیقاً چی ان؟ اول ببینیم توپولوژی چیه. توپولوژی یکی از زیرشاخه‌های علم ریاضیه که به بررسی ویژگی‌های از اجسام میپردازه که با تغییر شکل اونها تغییر نمی‌کنن. برای توضیحش اول بیام براتون یه مثالی بزنم از دو تا شکلی که شکلشون با هم فرق داره، دو تا جسمی که شکلشون با هم فرق داره ولی از نظر توپولوژیکی شبیه هم هستن. مثلا یک ماگ یا همون لیوان دسته‌دار با یک دونات ممکنه شکلش خیلی فرق کنه ولی از نظر توپولوژیکی یه شکل دارن، چون هر دو یک سوراخ دارن و یکی رو میشه بدون اینکه سوراخاشو عوض کنیم یا قطعاتش رو از هم جدا کنیم به اون یکی دیگه تبدیل کنیم. پس میگن لیوان و دونات شکل هندسی متفاوتی دارن ولی از نظر توپولوژیکی مثل هم هستن. حالا یه مثال دیگه میزنم از دو تا شکلی که شکل ظاهریشون شبیه همه ولی از نظر توپولوژیکی با هم فرق دارن. الان این دوتا نوار کاغذی که میبینید این دوتا از نظر شکل کلی شبیه همن، یعنی دوتا حلقه‌ن که یک سوراخ وسطشون داره ولی از نظر توپولوژیکی با هم فرق دارن. این حلقه دو تا سطح داره، یعنی یک سطح درونی داره و یک سطح بیرونی، ولی این حلقه که بهش نوار موبیوس میگن یک سطح داره. یعنی من اگه از اینجا شروع کنم همینجوری دور بزنم میرسم سر جای اولم و کل این سطح این رو پوشش دادم، یعنی کلش انگار یک سطح داره. شما همینجوری که قدم میزنید کل سطح این رو میتونید حرکت بکنید، ولی این یکی نه دیگه. این یکی اگه داخل این حرکت کنید یک سطح رو
پوشش دادید، اگر بیرونش حرکت کنی یک سطح دیگر رو پوشش دادید. الان این دوتا رو نمیشه بدون اینکه من بخوام مثلا اینو پاره بکنم یا جداش بکنم به همدیگه تبدیل کنم. یعنی این شکل به این شکل قابل تبدیل نیست مگر اینکه من بیام اینو باز بکنم، یه دور بپیچونم و دوباره بچسبونم تا به این شکل تبدیل بشه. برای همین دو تا شکل میگن از نظر توپولوژیکی با هم متفاوتن. خب اگه من بیام از مثلا این به عنوان یک کیوبیت کامپیوتر کوانتومی بخوام استفاده کنم، یعنی این ذره یه سری ویژگی های فیزیکی مثلا داره، من از اون ویژگی های فیزیکی بخوام استفاده کنم که به من 0 و 1 رو نشون بده و بعد تا وقتی که مثلا به این کاری نداشته باشم تو حالت برهم نهی است و اینجور چیزا. مثلا فرض کنید که الان این یک الکترونه که اینجوری مثلا اسپین بالا، اینجوری اسپین پایینه، خب، و یا اینجوری اسپین بالاست مثلا اینجوری اسپین پایینه. حالا اگر من از این ویژگی فیزیکی بخوام استفاده کنم برای ساخت کیوبیت که اکثر کیوبیت های کامپیوتر کوانتومی از همین ویژگی ها استفاده میکنن، مثلا همون اسپین و اینها، خب این با کوچکترین اختلال محیطی، یعنی مثلا یک بادی الان بیاد به این بخوره این حالتش عوض میشه. حالا این باد رو میتونیم توی دنیای ذرات به برخورد ذرات تشبیه کنیم یا مثلا عبور یک سری امواج الکترومغناطیسی یا نویزهای محیطی دیگه. خب این میشه همون کیوبیت های معمولی که خیلی راحت اون حالت کوانتومی خودشون از دست میدن و ما نمیتونیم به راحتی از اونها برای انجام پردازش استفاده کنیم. ولی اگه من بیام از ویژگی های توپولوژیکی این استفاده بکنم برای نمایش اون حالت های کوانتومی، دیگه این ویژگی های توپولوژیکی به راحتی تغییر نمیکنن. یعنی مثلا با یک الان بادی که میاد این تغییر شکل میده، تغییر موقعیت میده، ولی این ویژگی توپولوژیکیش که یک سطح داشت به این راحتی از دست نمیره، مگر اینکه دیگه خیلی اون اختلال و نویز زیاد بشه، مثلا انقدر دیگه اختلال و نویز وارد بشه که این پاره بشه و اون موقع دیگه اون حالت توپولوژیکی خودشون از دست میده و یک شکل جدید میشه. خب اگه من بتونم ذراتی داشته باشم که این یک ویژگی توپولوژیکی داشتن و از اون ویژگی توپولوژیکی استفاده کنم برای نمایش اون حالتهای کوانتومی، اون موقع میتونم کیوبیت هایی بسازم که نسبت به نویز و اون اختلالات محیطی خیلی مقاوم ترن. خب حالا چجوری این کار رو میشه انجام داد و مایکروسافت چجوری این کار رو انجام داده؟ من اینا رو بذارم کنار، بریم سراغ این لگو. چرا لگو آوردم؟ یکی از آزمایشگاه‌های مایکروسافت که این پردازنده رو توش ساختن توی دانمارک هم مهد لگوه و یکی از ویدیوهایی که من داشتم میدیدم که توش این بحث این کیوبیت های توپولوژیکی رو توضیح میداد، چون توی دانمارک بود اومده بود با لگو توضیح داده بود. من ازش ایده گرفتم و گفتم بیام برای شما با لگو این طرز ساخت این کیوبیت ها رو توضیح بدم. چیزی که میخوام توضیح بدم فقط ظاهر قضیه است، قرار نیستش که خیلی وارد جزئیات بشیم، چون که جزئیاتش رو اصلا نه تنها من میفهمم بلکه منتشرم نمیکنن، چون اگه قرار بود که این جزئیات رو بدونیم که میتونستیم بریم کاری که مایکروسافت کرده بود رو انجام بدیم. خب اول بعد محیطمون رو کاملا خالی کنیم و دماشو بیاریم پایین. یعنی اینجا الان فرض کنید خلأ خیلی خوبیه، دماش هم در حد 0 مطلق اومده پایین و حالا اینجا میایم اول یک سری نانو سیم درست میکنیم، یعنی سیم هایی در ابعاد نانو که از جنس های مختلفی ساخته میشن، یعنی چند ماده مختلف رو روی هم قرار میدن و سیم های در ابعاد نانو درست میکنن. خود ساخت این سیم ها انقدر حساسه که سالها طول کشیده که بتونن به تکنولوژی ساخت اونها برسن. بعد 2 تا کوانتوم دات داریم که اینها نقش دروازه رو بازی میکنن در 2 سمت این سیم و وقتی که باز هستن الکترون ها میتونن بیان تو و روی این سیم قرار بگیرن و وقتی بسته هم میشن دیگه الکترون ها همونجا محبوس میشن و میمونن. یعنی مثلا اگه کلا باز باشه یه جریانی از الکترون میتونه برقرار بشه توی اینها و اگر بسته باشه میتونه الکترون ها رو این تو محبوس کنه، یعنی الکترون ها میان این تو و وقتی که این بسته بشه الکترون ها اینجا محبوس میشن. خب این الان کل این قضیه میتونه نقش یک واحد اطلاعاتی رو برام بازی کنه، یعنی نقش یک کیوبیت رو، به این صورت که ما میتونیم از روی تعداد الکترون ها تعیین کنیم که این حالتش مثلا 0 یا 1. مثلا اگه تعدادش فرده بگیم 0 و اگه تعدادش زوج شد میتونیم بگیم که مثلا اون کیوبیت 1 رو داره نشون میده و چون یک حالت کوانتومی داره بنابراین میتونه توی حالت برهمنهی زوج و فرد قرار بگیره، یعنی تو حالت هم 0 و هم 1 یا اینکه مثلا همه احتمالات هم 0 و هم 1 رو همزمان داشته باشه، همون چیزایی که توی بحث کیوبیت ها قبلا توضیح دادم. بعد البته خب یک وسیله برای اینکه بتونیم این اطلاعات رو بخونیم، یعنی بفهمیم که این تو تعداد این الکترون‌ها زوجه یا فرده هم داشته باشیم که مثلا یک حسگریه که اینجا میذاریم که بتونه این
تعداد الکترون های اینجا رو اندازه‌گیری کنه. مشکلی که اینجا وجود داره مثل مشکلی که تو همه کیوبیت های کوانتومی وجود داره و اونم اینه که نسبت به نویز و اون اختلالات محیطی حساسه. یعنی اگر یک مثلا ذره بیاد بخوره به این و میتونه یک الکترون از این بکنه، یا مثلا یک امواجی مثلا بیاد از محیط بیاد تو این، میتونه الکترون از این بکنه و میتونه حالت کوانتومی اینو به هم بزنه، یعنی از اون حالت برهم‌نهی خارج بشه یا اینکه اصلا حالتش رو عوض بکنه. خب برای حل این مشکل مایکروسافت رفته سراغ یک چیزی که حالا اسمشو گذاشته حالت جدید ماده، ولی در واقع یک ذره فرضی بوده که در 1937 توسط یک فیزیکدانی به اسم ماجورانا پیشنهاد شده بوده و حالا مایکروسافت ادعا کرده که اون ذره فرضی رو من تونستم بسازم. این ذرات ماجورانا که حالا باز جلوتر بیشتر توضیح میدم در موردشون، به صورت جفتی ان، شبه ذره‌ن اولا، یعنی ذره واقعی نیستن، یک مثلا ذره مثل الکترون و پروتون نیستن، یه مجموعه از ذراتن که شبیه یک ذره عمل میکنن. اینها به این صورتن که مثلا معمولا به صورت جفتی ان. الان من اینجا مثلا یک ذره براتون درست میکنم به این شکل، به این صورت جفتی ان. حالا مایکروسافت اومده چیکار کرده؟ اومده این ذرات ماجورانا رو که به صورت جفتی ان از هم جدا کرده و در دو سر این سیم که این الکترون‌ها روش قرار بگیرن قرار داده و در واقع یک اختلاف سطح انرژی یا یک باند انرژی ایجاد کرده بین اون جایی که الکترون‌ها هستن و خود اون بستر اون نانو سیمی که قراره الکترون‌ها توش جریان پیدا کنن. این باعث میشه که حالا صرفاً یک نمایش ظاهریه، باعث میشه که این مجموعه نسبت به اون نویزها و اون اختلالات محیط مصون بمونه. یعنی اگر این نویزها و اختلالات محیط به این میخوره، مثلا حالا از وسط این رد میشه و دیگه به اون الکترون ها کاری نداره، نمیتونه به اون راحتی الکترون ها رو از اون جاشون خارج بکنه یا حالتشون رو به هم بزنه. حتی اگر این اختلالات محیطی بیاد یکی از این ذرات ماجورانا رو هم از رده خارج بکنه، یعنی از اون مجموعه خارج بکنه، باز این حالتش حفظ میشه و تا وقتی که هر دوتای این ذرات ماجورانا در واقع مشکلی براشون ایجاد نشه، اون حالت کوانتومی حفظ میشه. اگه هر دوتا براشون مشکلی ایجاد شد، خب اون حالتش از دست میده و همون در واقع اختلالیه که توی همه کیوبیت ها ایجاد میشه. ولی خب خیلی سخت‌تر این اتفاق میفته نسبت به حالتی که اینها این اختلاف سطح انرژی رو نداشته باشن. این ذرات ماجورانا رو هرچی ما بتونیم از هم دورتر قرار بدیم، خب میتونه مصون‌تر باشه نسبت به اختلال. یعنی وقتی من این دوتا رو بذارم کنار هم و بذارم زیر این، احتمال اینکه یه ذره‌ای بیاد یه چیزی بیاد بخوره و هر دوتاشون از رده خارج بکنه بیشتره. وقتی فاصله داشته باشن دیگه هر دوشون احتمالش خیلی کمتر میشه که همزمان با هم بخوان از رده خارج بشن و بنابراین مایکروسافت تونسته با این روش یک کیوبیتی درست کنه که نسبت به نویز محیط و خطای محیط مصون‌تره. یا مثلا اگه این اختلاف سطح انرژی که این ذرات ماجورانا ایجاد میکنن کمتر بشه، باز نسبت به نویز آسیب پذیرتر میشه. یعنی باید هم اختلاف سطح انرژی خوبی داشته باشن، هم فاصله اون دوتا ذره از هم در حدی باشه که بتونه در برابر اون نویزهای محیطی مقاومت از خودش نشون بده. حالا اگه براتون سواله که دقیقاً این مثلا این گیت ها، این دریچه ها چی ان، این ستون ها چی ان و اینها، باید بگم که اگه میدونستم واقعاً چی ان که حالا اینجا نبودم، میرفتم تو مایکروسافت کار میکردم. شکلی که مایکروسافت برای این کیوبیت هاش ارائه داده به این صورته. اینجا نانو سیمه، اینجا اون کوانتوم دات ها و به این صورت این کیوبیت ها به هم وصل میشن و میتونن تبادل اطلاعات داشته باشن. یک ذره بخوام توضیح بیشتر بدم، حالا یه ذره از این حالت انتزاعی خارج بشه، در واقع میتونم بگم که این ذرات ماجورانا اینجوری عمل میکنن که این اطلاعات مربوط به اینکه تعداد این الکترون ها زوجه یا فرده، که در واقع همون 0 و 1 این کیوبیت ما بود، این به صورت محلی توی همین محل قرارگیری این سیم ها نیست، پخش میشه، تقسیم میشه در واقع بین این دوتا ذره ماجورانا و این دوتا یه جورایی همزمان این اطلاعات مربوط به تعداد این الکترون ها رو توی خودشون دارن و بنابراین اگر یکیشون از رده خارج بشه و دیگه اطلاعات رو نتونه به ما بده، ما از اون یکی دیگه میتونیم این اطلاعات رو به دست بیاریم. حالا دقیقاً این ذرات ماجورانا چی ان؟ خب ببینید این دیگه سخت‌ترین قسمت توضیح این ماجرا میشه.
ذرات مایورانا شبه ذره‌ن. یعنی چی؟ یعنی گفتم واقعا از مثلا یک ذره بنیادی تشکیل نشده مثل الکترون و مثلا کوارک و مثلا موون و اینا، نه، یک مجموعه از ذراتن که رفتارشون شبیه یک ذره است، یعنی شبیه یک ذره رفتار میکنن. مثلا توی ابررسانه ها من قبلا توضیح دادم 2 تا الکترون با همدیگه یه جوری در کنار هم قرار میگیرن، تبدیل میشن به یک جفت کوپر که این جفت کوپر شبیه یک ذره رفتار میکنه، یعنی بهش میگن شبه ذره، که این جفت کوپر با همدیگه میتونه توی اون سیم توی اون ابررسانه حرکت بکنه و جریان الکتریکی ایجاد بکنه و همه چی شبیه مثلا یک الکترون میتونه باشه، ولی در حالی که یک الکترون نیست، 2 تا الکترون. یا مثلا یک حفره مثبت توی یک شبکه از بارهای منفی، یعنی اگه مثلا یک شبکه از بارهای منفی داشته باشیم که توش یک مثلا نقطه خالی وجود داشته باشه، اون نقطه خالی چیزی نیست، ولی ما اسم اون رو میتونیم بذاریم شبه ذره مثبت، که وقتی که این نقطه خالی جاش عوض میشه ما میتونیم بگیم اون شبه ذره مثبت داره جابجا میشه. این ذرات مایورانا هم در واقع همینطورن، مجموعی از ذراتن که میتونن نقش یک ذره رو با همدیگه بازی بکنن. یه اسم دیگه‌ای که روی این ذرات میذارن مود 0 مایوراناست که در واقع حالا بهش فرمیون مایورانا یا ذره مایورانا هم میگن. مایکروسافت با ساخت این کیوبیت های توپولوژیکی ادعا میکنه که یک حالت جدیدی از ماده به اسم ابررسانه‌های توپولوژیکی رو ساخته. در واقع به موادی که توی این کیوبیت استفاده کرده ابررسانه‌های توپولوژیکی میگه که امکان ایجاد و تثبیت اون شبه ذرات مایورانا یا حالتهای 0 مایورانا رو میده، که البته این رو هم با قرار دادن یک سری ابررسانا روی نیمه رسانا انجام داده و در واقع اجزای اون همون مواد معمولی هن. میتونیم بیایم اسمش رو یک حالت دیگه ای ماده جزء جامد و مایع و گاز بذاریم، ولی نمیشه بهش گفتش که یه چیز جدیدیه. در نهایت بعد اینو بگم که مایکروسافت اومده ادعا کرده که 8 تا از این کیوبیت ها رو ساخته به هم وصل کرده و تونسته این حالت 0 و 1 رو توی اون اندازه‌گیری کنه. همین، هیچ محاسباتی باش انجام نشده، هنوز این کیوبیت ها با هم در هم تنیده نشدن که ببینیم که آیا میشه مثلا باشون محاسبات انجام داد یا نه. صرفا تونستن یک دونه از اینها که خیلی وقته که به صورت تئوری مطرح شده بوده ولی تا الان ساخته نشده بوده رو بسازن. البته ادعا کردن که ساختن. دلیل این که میگم ادعا کردن این که سال 2018 یه بار این ادعا توسط خود مایکروسافت صورت گرفت که یک کیوبیت توپولوژیکی ساخته، ولی در سال 2021 خودش ادعای خودش رو پس گرفت. یعنی اومدن اون مقاله رو پس گرفتن و گفتن که یک اشتباهی توی تحلیل آماری بوده که ما فکر کردیم تونستیم به این دستاورد برسیم، هنوز نرسیدیم. حالا اومده گفته که نه، بالاخره تونستیم برسیم. خیلی شک زیادی تو این زمینه وجود داره که آیا واقعا به این دستاورد رسیدن یا نه، یا اینکه صرفا اون چیزی که دوست دارن ببینن رو توی نتایج آزمایششون دیدن و شاید در آینده نزدیک دوباره بیان پس بگیرن ادعا رو و بگن که دوباره یک اشتباهی بوده. توی چیزایی که ارائه دادن ظاهرا اثبات نکردن که این چیزی که این کیوبیتی که داره حالت 0 1 نشون میده واقعا با توجه به خواص توپولوژیکیه یا نه یک کیوبیت معمولیه. بعدش اومدن یک نقشه راهی رو منتشر کردن برای رسیدن به اون کامپیوتر کوانتومی عملیاتی کاربردی مفید و توی این نقشه راه اومدن گفتن که ما الان 8 از اینا رو ساختیم، همین عملیات رو تکرار می‌کنیم تا 1 میلیون تا رو بسازیم. حالا چجوری می‌خوان این کارو بکنن؟ چجوری اون تعداد زیاد رو می‌خوان دماشو پایین نگه دارن و دور از نویز و اختلالات محیطی نگه دارن؟ اون رو دیگه مشخص نکردن. یه فیزیکدانی خیلی مثال قشنگی زد، گفت این نقشه راهی که مایکروسافت ارائه کرده مثلا این میمونه که من به شما بیام بگم که یک نقشه راهی برای پولدار شدن شما دارم، یک راه خیلی ساده برای مثلا درآوردن 1000 تومان به شما یاد بدم، 1000 تومان مثلا یه چیز بخرید بفروشید، بعد بگم خب همینو اگه 1 میلیون بار تکرار بکنی میلیاردر میشی. در واقع چیزی که مایکروسافت گفته همینه. ولی نگفته که چجوری میشه این 1 میلیون بار تکرار رو انجام داد، چون به همین سادگی نیست که ما صرفا بیایم همینو 1 میلیون تا ازش بسازیم بذاریم کنار هم بشه یک کامپیوتر کوانتومی کاربردی. خیلی موانع و چالش ها داره و خیلی مشکلات داره که بهشون اشاره نشده توی این مقالات مایکروسافت. بنابراین باز هم به نظر میاد که صرفا یک شو رسانه‌ایه و البته خیلی هم میگن که همه تکنولوژی ها بالاخره این مسیر رو باید طی بکنن تا در نهایت برسن به اون چیزی که الان رسیدن، مثلا ترانزیستورهای فعلی که یک زمانی لامپ‌های گنده بودن و الان رسیدن به این چیزایی که توی ابعاد کوچیک میتونن چند میلیارد ترانزیستور رو جا بدن. بله این درسته، ولی هیچ وقت در طول تاریخ اینقدر روی اون دستاوردهای اولیه که هنوز در حد آزمایشگاهی هستن تبلیغات نشده و اینقدر بزرگ جلوه داده نشده. یعنی وقتی که عملیاتی شدن به یه جای واقعی رسیدن اومدن اون رو معرفی کردن. یعنی مثلا وقتی که اون لامپ اولیه ترانزیستور رو ساختن نمیدن اعلام کنن که ما رسیدیم به یک کامپیوتری که میتونه ال کنه و بل کنه، نه،
به موقعش وقتی که اون روند طبیعی اون پیشرفت اتفاق افتاد میشه در موردش صحبت کرد. ولی به نظر میاد این قضیه توی کامپیوتر کوانتومی به این صورت نیست و خیلی تبلیغات بیش از اندازه‌ای داره روی دستاوردهایی که هنوز خیلی راه داره تا به سرانجام برسه انجام میشه. در نهایت هم اینو بدونی که کامپیوتر کوانتومی هر وقت عملیاتی شدن قرار نیستش که همه کار بتونن انجام بدن و یه سری محاسبات خاص و شبیه سازی خاص رو میتونن خیلی بهتر و بهینه‌تر انجام بدن، ولی تو کارهای روزمره ما همچنان باید از همین کامپیوترهای معمولی استفاده کنیم، حداقل فعلا. خیلی ممنون که تو این ویدیو هم همراه من بودید. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.